دوستان و قومای گل سلام. انتخابات ختم شد. نتایج چی و ترنمات کی قوما کسته میخواست دیگه ما کس دمزی سلسله میخوایم اوپینین از خود خور پیش کنم. لیکن پیش از اینکه ما مطلب قد شما سوچ از خود خور شریک کنم میخوام یک نیوزی دیگرم طرف اشاره کنم. البته او در واقع انتخابات از ما ریلیتید نیست، لیکن موضوع کست یک چیز یاد گرفته میتونه. همزو خاطر کست ما میخوایم یه اردو واقعاتی که شده یک سر دنیا اردوش البته در ایشیا، لیکن یک شده یک سر دنیا دیگه سر دنیا میخوایم اردوش را رابطه شرکسته بگم. خب شما شندین مطلب می دیروز امشاو کسته دیگه اسرائیل کسته دبلی رفح کراسینگ کسته یا فرم سال یک رفیوجی کمپ مطلب شما جنگ غزه را شما خبرن دوستای که فالو منه دیگه اونجی اسرائیل قد فلسطین که بنیخ که جنگ ده گلوگ مردما کسته پناه ورده در نزدیکی باردر مصر کسته دیگه اونجی یک حساب کنه مهاجر کمپ است که تقریبا 1 میلیون انسان شاید کسته اونجی بده. دیگه یال مثلا کسته اسرائیل منیزو یک اپریشن کده منیزو کسته شنبیت شی مطلب کسته مزمنی پولیس شی که گو اسپیشل فورس است ده منی پولیس شی کسته و غیره مطلب کسته اونا مطلب اینجی اپریشن نه بمباری من شاو کسته منیزو کسته گو 74 مطابق رویترز کسته گو 74 نفر کشته میشه منیزو دیگه مطلب منیزو 100 نفر زخمی است. لیکن دمنی زی کشته شده و زخمی شده و اسپیشل که از منی فوچی و انتلیجنس و غیرش که اپریشن که منه اینا کست دو دنه از هوستیجز که داشتن دو از نفرایی که حماس کی د شروعات یزی کی از اپریشن کسته که دبلی اسرائیل کی رفته دمنیزو کسته گلوگاد مار کی گرفتار کرده و وردت دورن غزه کسته دو دنیز نار کسته آزاد کنه. دیگه یالی 2 نفر که آزاد مونه یک دنیش کسته 60 ساله است یک دنیش کسته 70 ساله است. خوی دو ای واقعیه که مثلا در اینجا جنگ اسرائیل فلسطین میشه منیزو اسرائیلی فوج و انتلیجنس و غیره است دیتیل شما کسته آنلاین پیدا میتونین. ما مقصد از ما اینه که مثلا ما اینجا جنگ اسرائیل فلسطین را قچمو ذکر کنیم تفسیر کنم دیگه شما تفصیل زیر شما میتونین آنلاین پیدا کنین. مقصد ذکر از ما بود تو مثلا کس یک جایی که 1 میلیون مهاجر اونجا ماده دیگه علی من برای زو بمباری کدو بسیار کلان انسانی فاجعه کسته میتونه خلق شنه دیگه مو ترک شده مثلا که بمباری نمونیزو گفته 4 نفر کسته کشته میشه خو لازمی منیزو زن بچای ریزه هر قسم آدم ها کسته منیزو کسته کشته میشه زیادتر از نخ بیگناه مردم عام مردم منیزو کسته دیوم کسته اینترنشنلی طور پرام کسته بس کمیونیتی خو متا مغیار اینج ماجر کمپ مردم از دیگه جات تا کده اینج پناه ورده تو خینجی مطلب چیز زمانی خو ماسک جولتی میشه دیگه مطلب از تو خو مطلب اینترنشنال دباوم میشه انسانی فاجعه نه که مثلا نوزو یک لیاز دیگه مطلب اینار تمامی شیره تمامی ازی قیمت کی میگیری پرایس کی میگیری تمامی ازی چیزا کسته مطلب اسرائیل کسته ریڈی است مطلب تیار است که مطلب پی کنه علاوه زو مثلا تو تیم که فوج خوره یعنی یا فر مثال تو که دمنی یک دنه مهاجر کمپ یعنی فول دمنی یک رش علاقه یعنی خو جان از نام د خطر میشه نه خو هر رنگ اپریشن باشه خو طرفم مردم است که قط مقابله کنه خو جنگ دیگه از تقریبا 2 ماه میشه شاید زیاد میشه دیگه له مطلب چلی دری خو منیزو چانس کشته شدو مثلا لیکن تیم که از منیزو برو بدر من صرف 2 نفر برو بدر میشه یک دنهشی 60 ساله یک دنیشی 70 ساله خو یه واقع د واقع انتخابات از مو کسته چه تعلق داره یه واقعی تر تعلق داره که مثلا کسته اسرائیل کسته درو دنیا را نشون بده یا دنیا را یک پیغام بده یا فر مثال مردمای از خود خور از دنیا کده اهم کسته و برای مردمای از خود پیغام بده مطلب مگه تو کو جانی دودن باکول خوشست 70 ساله آدم کسته دازرگی و باکولی حساب میشه پیره دیگه مطلب تو اکثر عمر خور بس دیال توخ مثلا اردوش که ریسکیو شده یا مطلب اونار که مطلب از اونجی نجات داشته دیگه تو اردوش که هاسپیتالایز میشه 60 ساله 70 ساله آدم را مثلا تو که موری بچاونی که اونا نگو ساینسدان است نفر مثال که است اونا گو کټه سیاستدان است گو کټه گو مطلب گو کټه آدم نیست که مثلا تو برای چیز نیگه هم آدم دودن باکل تو برای ریسکیو که دو زیو میتونه جانی 100 نفر دیگر د خطر من دختی منیزو زن بچه
هر رنگ آدم دیگه اینترنشنال دباو رو تو بلیزو قبول نی تو بریزو جانی اسپیشلی ترینড فوجای خوریال مثلا تو فوجایی که فورسز که منی بیت است یا فرمسال منی پلیس اینتلیجنس والایش است خونه برای ترینینگ از نه اون خو عام آدم خونی نه برای اون خاص انتخاب شده و برای ترینینگ از نه گلوک پیسه خرج شده یا لگر از منی از نه کشتم شو خو هم پرستیج زون خونه کردیبیلیتی زون خود بلی چیزام شد تو تمام از این قیمتارا ریڈی است مطلب پینه برای نجات دو باکول او میسیج چیز است میسیجی است که مثلا اگر تو حصه قوم از مو هستی مثلا معنا میگم مثلا اینجی اسرائیلیا درو مردمای از خود خور که پیغام میده که اگر تو باکولم باشی نه او باکول از مو که است جان چی از صدها دنا جانی دیگه که است بالاتر است از اینترنشنال پرشر که است از او که بالاتر است دیگه مثلا که است دیگه نی قیمت است که اونا کست درو برای یک دو دن باکول کست پیمون خوی تعلق از قد انتخابات از مو کست چیز است تو کو انتخابات شد الما دوران انتخابات ما کوشش کردم که چوب بشنم مطلب یگو در گب نزدم که مثلا مطلب تر شایبه باید که مثلا مو گور سپورت منی یا مثلا مو گور کست پروموت نی دیگه خو مقصدی ازی چر ما چپ شتم چر مقصدی تمام ازی چیزا چر است مقصد از ما کست چیز است یکی زیاده ویدیو جورنیم تمامی از نکست یک مقصد خاص رفعلو من تمامی از نکست یک خاص پیغام است که مثلا ما کست میخوایم بیدم وی است که میتر که مثلا ما پوینت کردم در زی واقع اسرائیلی والا کست که قوم کی بیسیک اساسیش است او که است دو چیز است ما مطلب همیشه در بنی ویدیو ایک است از مختلف طریقه کوشش کنم صرف بیسیکلی می پیغام رسنده بیتنم که قوم اصل سرمایه قوم که است وزارت نیست خو اصل سرمایه قوم که است یگو پوزیشن یگو اختیار نیه یگو بیلدینگ نیه خو یگو دن رود نیه یگو چیزا نیه اینا سهولیات است هر کس میخواه مثلا که هر چی قصد تو سهولت زیاد داشتی هم قصد برای مردم تو بهتر هر چی قصد برای مردم خدمت دونه قصد برای تو بهتره لیکن اصل سرمایه قوم که است که اسرائیلی هم که است قدم زی پیغام خود رو میرسنه و است افراد قوم که است و است هیومن کپیتال که است مطلب انسانی سرمایه اصل کست سرمایه انسانی است وقتی که تو انسانی سرمایه داشتی هر چقدر که انسانی سرمایه از تو که است بهترین سرمایه کوالیتیش که است لیولش بال به تمام از ویدیو که است ما مقصد چمزی است که هر چقدر تو یک قوم که انسانی سرمایه‌شی بهتر است کوالیتی لیولش بال است او قوم که است دیگه مردم که است ور دمزو قز نگاه قدم قز ویلوش از اون مردم که است پیشی دیگه مردم که است بالمر باز از منی از اون مردم اگر گو کس نماینده انتخاب میشه لیدرشپ از اون که برو بدر میشه باز او خود چه مقز وزن چیز زیاد میشه اون قزم کردیبیلیتی زیاد میشه پس این برای مفاد هر او شخص است منی حاضر که شوق داره که مطلب لیدرشپ حاضر ده پیش باید رهبری حاضر ده مطلب رهبری لازمی نیست که تو مطلب که است صرف سیاسی باشه ده هر لیول رهبری ضرورت داریم مطلب ما گفتم که مو پیشنه ویدیو که ما مثال دادم گفتم ایرانیا برای که مطلب یک ساتلایت خبره یک میزایل خورایی کنه اونا هم مو چند هزار نفر که منی زوی یونیورسیتیا و من از منی اندستری گرفته از منی سرکاری اداره گرفته تمامیش یک جای که میشه چند هزار نفر دیگه اینا که است بیلا میتن یک دن راکت جوړ کنه بلی سر روز ساتلایت دی که مطلب رای کنه دیگه تو خو اونا تمامش لیدرشپ است تو منی هر حصے تکنولوژی خوب قصد پیچیده شده دیگه مطلب صنعت خوب قصد پیچیده شده هر فیلد انسانی که است هر شعبه که است قصد پیچیده شده دیگه منی هر فیلد تو لیدرشپ ضرورت داره منی هر فیلد که است تو یک بلوک آدم که است ضرورت داره خو هر کس که مثلا که است که شوق داره او باید بفهمه که اگر ازره ویلوش بال رفت ازره مثلا قدرش بال رفت قدر قوم تو بال رفت بس تو کی رهبرش است یا تو نمایندهش است یا مثلا تو کی عضوی از این قوم است ویلیو استم قدر استم بالمر اگر قوم تو قدر نداشت قوم تو ویلیو نداشت بس تو هم کست ویلیو نداره خو دیگه خو ما مطلب گبی کوالیتی زدم که یک پیغامی که مطلب ما کوششم تو روز ویدیو ایخ کست بیرسنم خو ای واقع اسرائیل دوباره کست مایم ای چی تعلق داره دوباره انتخابات ما بار بار کست ریپیت دم تاک شما ریمایندر بدم خون یک دنه باکول 60 ساله یک دنه باکول 70 ساله بریزو قز هیوی قیمت تو کست چر پیمونی از خاطر از دوم چیز که است او وفاداری قوم است دیگه نال مثلا منی ازره و پیغام دیمنر که ما تمام میخوایم اهم پیغام که ما میشه منی ویدیو در نظر از ما اهم است که ما تمام خاطر د قوم از مختلف طریقه میرسنم او است که او تیم
مو میشه از رگو کسته میگه نه مطلب مو بیا بای متحد چنی بای متحد چنی بای متحد چنی لیکن هیچ وقت متحد نمیشه. هر کس گبی اتحاد میزنه هر کس گبی چیز میزنه لیکن تو جوش نکده که آذر کسته یگو وقت جای کشنه چرا آذر مثلا کسته متحد نمیشه نال ما کسته در نظر ما اور کس مطلب شاید ما غلط باشم شاید شما کسته یک تجزیه داشته باشین که از ما بهتره یا شما درک شما بهتر باشه دیگه ما کسته یک سالا شده که مطلب زمینه معاشره آذر کٹ شدم دیگه دور ماندم شاید ما اوقات درکی عمیق نداشته باشیم که بعض دوستان میتونن داشته باشیم ما خوشحال میشم مطلب شما گر دزم برسن لیکن مطابق فهم از ما کسته چرا که ما دیگه مردمای دنیا رو میگن تو اوت مطلب یک قوم کسته یک فرد چیزا میشه تیم که او فرد کسته منی از او قوم کسته صاحب عزت باشه مثلا کسته قدر دادشنه عزت کسته دادشنه دیگه امزو خاطر ما توخ کنو اینیم مثلا که تو برای تیار استی برای یک دنه باکول 60 سالی 70 سالی خو قیمت بدی نه صرف جان دیگار میگری برای زو تیار استی که کریتیسیزم مطلب دباوی اینترنشنل ولا تو قبول کنید برای زو تیار استی که تو خون بدی مطلب تو که فوجه خرینی جنگ والا کسته مطلب دیگه تو که وقتی که تو چیزا مشی بزو مردمایش کسته پیغام برای مردمای تر مور کیار اگر باکول شي قص قدر بزمو که جوانایش است خامخا نیزو قدر عزت داره دیگه مزو خاطر منی آذر که مطلب پیغام ما میرسنم هی است که اوتم تو میتنی مطلب وفاداری منی آذر یک جای کشنا اونا کسته گبی اتحاد چن ماینال گبی اتحاد اختلاف رم کسته مطلب دوبارهش مزید مطلب اپینین دیگه اپینین از خود قشم شیر نمیشه میتن قضیه یک مختلف اپینین داشته باشن دزما او است که هر شخص منی آذر حساب کنه که یار ما منی اینجی قوم که ما یک فرد هستم ما کسته اینجی صاحب قدر هستم مطلب صاحب عزت هستم کسته منی امزی مردم د نگاه مردم که مثلا ما این چی کسته با عزت هستم دیگه امزو خاطر هر وقت که آذر این یاد گرفت که دیگهش خبل مطلب تو باکول اخترو مثلا کسته عمر دیفرنس نباشه که مثلا اگر تو بگی عمر ازی کټه عمر ازی ریزه بازم تو بگی یار این می آدم کسته یسی آذر ما تو دینوان گازری خطوره عزت شرمنی احترام شرمنی تو قدر شرمنی ایز منبر یک گروه کده ایز منبر یک قوم کسته فرق نمونه که ریش دراز یا ریش کلین شه واسه یا موش دراز یا موش کسته کوتاه یا مثلا قچ دراز یا قچ کوتاه سیاه سفید زرد سرخه کسته چیمایش چرنگه دندوش چرنگه کالاش چرنگه است اینکم شی چیز است چرنگه جاب مونه جنس شی چیز است خاطوی مرتکای ریزه کټه دیگه هر وقت که مثلا کسته توخ کو دنزی بنیاد که تفریق نشد وی که مطلب دیگهش خب دیگر بیل مثلا حتی که دلیول کردار که باید اگر شما کسته بفهمین که یار لازمینیه که مثلا اگر تو مذهبی هستیم تو یار تو حاضره حصه منبر مسته خوبی بدی مذهبی نشنالیستی کامونیستی است چپگرایی راستگرایی هر گرا که هسته تو چرا که منبری از این قوم است تو قدرش داره تو کسته صاحب عزت است ما خود از لیول مور ما میگم حتی تو وقتی میتونی مطلب کسته وفاداری رو منی قوم کسته زیاد کنی باز فایده از وفاداری چیز است چرا که کانتر آرگومنت تو میتونی یار بگی مثلا چرا که بعضی قوم میگه یار که مثلا تو کسته باید کسته مؤمن بودی بس تو قوم است که مؤمن که نباشی دیگه ارنگه که باشی مثلا تو کسی سی قوم از منی است مثلا یک آرگومنت است که یار مثلا تو باید ایماندار باشی شسته صاف پاک آدم باشی اگر تو فرض مثال کم کیلو کور بودی بس تو بس سیز مونی تو ید نباشی کسته بهتر مثلا بهتر آرگومنت هم کسته میشه لیکن ما اوتر نمیگم ما میگم مثلا کسته اگر تو حتی که اگر گو خاطوی خرابم کسته باشه او کسته باید کسته منیز قوم کسته مردما کسته ایتر فیل نکنه که یار ما مثلا کسته حسی قوم نیستم دیگه چرا که ما مثلا کسته یک دفعه کردار ما سپیش ما خراب شد یا فرمسال ما کسته سپیش ما گو کټه غلطی شده دیگه ما کسته دیگه حسی قوم نمیشم نه دیگه ای قوم دیگه کسته ما اکسپت نم خب فایده از چیز است فایده از است که اگر تو خراب و خوب و بد و کمزور و طاقتور خوره مثلا سیٹ و غریب خوره عقل بی عقل و عقل توی خوره پیر و جوان خوره خوشنمای و بدنمای خوره مثلا هر لیول خوره که مثلا تو کسته گفتیار می حسی قوم هر چیز است اگر مثلا غریب استم خو حسی از ما است خب بس اگر مثلا بد است بدنام است خب بدنامیش دازه میرسه اگر خوب است با کردار است کردار خوبیش کسته د ازره وابستگی میشه مطلب هر چیز که باشه او تمامش کسته برای ازره کسته وابستگیش میشه بزم خاطر وقتی که انسان انزیو علاقه میشه که تو قبول منی
حصه قوم خوره خوب و بد چر بس تو کوشش نی که بدیایش کم کنی تو از پشت میگشت یاری چر که تو آون منی قوم خور که تو آون کدی تو کوشش نی یار بدیایش کم کنی خوبیایش کست اضافه کنی دیگه تو کست هر چقدر که از وست مات هر کار که مات تو برایش منی برای بهتریش منی دیگه فرض مثال اگر ناجور تو کوشش ناجوری رو کم کنی اگر غربت و برای غربت چی کار کنی ناته اگر فرض مثال کست کمی تعلیم است تو برای تعلیمش کست کوشش نی اگر فرض مثال سیاسی شعور والا مسئله برای شعور شمونی اگر کردار والا برایش کار منی اگر تو فرض مثال ایتر که تو کدی دو فایده کسته منیزی میشه که مثلا اوچر ما میگم کسته بنیادی سرمایه قوم است یک فایده شی است که وقتی یک قوم کسته فیلم یار که ما منیم زی قوم ما صاحب عزت هستم بازو قد از قوم خو وفادار ممنه وفاداری اون میشه که مثلا منیزی قوم کسته تو صاحب عزت باشی تو اونج قدر تو عزت تشونه دوم گبی است که اختلاف نظر مو ختم نمیتنه هیچ وقت همیشه کست اختلاف و اختلاف نظر همیشه گب از منی دیگه گبی پوری دنیای تجربه پوری دنیا کست همیشه هم اختلاف نظر همیشه خوب است چرا که نو ایدیا ما یک قوم کست دیگه جای نمونه پیش مرقت زمانی کست یک همپای ممنه دیگه همزو خاطر کسته باوجود امزی اختلاف نظر خو باشه لیکن باوجود اختلاف نظر تو بیتنی همکاری کنی اینی کسته کلان سرمایه قوم اونو تیم میشه که اونا بیتن همکاری کنه مثلا منی از ملک منده ما خوشتم که مطلب اختلاف نظر بسیار زیاد است لیکن همکاری هم دمزو لیول است باوجود ازو که یکشی سوچ اگر مو مطلب ایتر مطلب د عنوان خالد عنوان مثال بگی یک اگر سوچ مشرق باشه و دیگه سوچ مغرب باشه یعنی بالکل مختلف طرفا کسته بوره لیکن باوجود از اون یک جای کی ششته بله مسائل کسته یک جای کی نه کار نه اینی خوبی از این مردم است اینی چیز منی حاضر نیست منی حاضر اونایی که مختلف فکر ضرور خو بیلو امونای که هم خیال هست هم نمیتونه قدیگی خو کار کنه ما وجه زیر نمفهم یا شاید کست خود از رگو مگیار از رگو کست کلو بخیل است مثلا کست یک دیگه خور چیمشی بالمون یا یک دیگه خور کست هیچ قبول نداره مطلب دیگه هر چیز قبول داره هر قوم قبول داره هر لیکن از یک دیگه خور کست قبول نداره دیگه ایش مطلب کست شما اگر گو خیال داری نگر گو سوچ داری ما خوشحال میشم کسته بفهمم که چرا مطلب منی حاضری ترسته که اختلاف نظر هر جای است اختلاف نظر باید باشه لیکن باوجود اختلاف نظر مردم کسته میتن همکاری کنم خاطر مزی که مطلب منی حاضر لیولی همکاری بسیار کم است حاضر کسته اینی کپاسیتی نداره اینی صلاحیت نداره که اونا کسته بشنمنی خو همکاری کنه در مزی بنیاد کسته ما هر چقدر ریزه همکاری که منی حاضر موشه اور کسته ما سرمایه قوم کسته حسابونم چرکی یک ما گفتم فرد سرمایه قوم است دیگه کسته هیومن کپیتال سرمایه قوم است دیوم چیز که سرمایه قوم است اون اینستیتوشنز است دیگه اون اینستیتوشن میتونه مذهبی باشه اون اینستیتوشن میتونه قومی باشه اینستیتوشن میتونه تعلیمی باشه اینستیتوشن میتونه سیاسی باشه ادبی باشه هنری باشه دیگه او میتونه کست ساینسی باشه او میتونه بیزنس باشه او میتونه اینی لیولی همکاری باشه سپورتس باشه هر لیول که مطلب اینستیتوشن است هر جای که مطلب 4-5 نفر یک جای که میشه بله گو کار بله گو مقصد کی کار نه اونور مو اینستیتوشن میگی دیگه او میتونه حتی که تو مسجد را اینستیتوشن تو گفته میتونه نبگی دیگه هر اینستیتوشن که باشه در هر لیول که باشه خو سرمایه قوم است هر وقت که مطلب مو اینتر سوچ کدی که یار اینی اینستیتوشن اینجی کست 5 داد نظر جاکیشته اینی همکاری منه بس اینی کست سرمایه قوم است وقتی که تو اونتر اون کدی بس تو کست کوشش نونی که اینستیتوشن را تباه کنی تو مطلب کوشش نونی بس اینی چیز را کست ما منی حاضر درو میگم مثلا صرف د بنیادی سیاسی اختلاف کوشش نکی یک دیگه خور کست اینستیتوشنی که جوړ شده مثلا بلیزو 20 سال کار یا 30 سال کار یا 50 سال بعد اوقات 100 سال کار شده کوشش نور میده کنه کوشش نکست ور تباه کنه اینستیتوشن د اچ ماشه بیلدینگ نه اینستیتوشن یک ارگنایزیشن است مثلا یک فریم ورک است که مطلب منی ازو کست یک گرد از یک 15 نفر جای کی میشنه کار مثلا ما 15 نفر مثال میتونه هزاران نفر گرد یک اینستیتوشن جمعش میتونه بعض اوقات لاکا است جمعش نرش قص کی تعداد مردم زیاد میشه طاقت ازو کست زیاد میشه لیکن با وجود ازو کست هر جای کی هر وقت که مطلب اینی سوچ اینی فکر که منی مردم مات کیاره هر فرد از مو کست حسی از مو است هر فرد کست بر ویلوش است نمت که اسرائیل ما مطلب مثال شد ما نمگم ما مطلب طرفدار اسرائیل نمون مطلب این کار که مطلب درو نامونه ناپسندیده یا زهر لیاز قابل مذمت است لیکن
ما خالی در عنوان زمین که او پیغامی که برای قوم خو میده این است که مثلا یک باکول 60 ساله هم ویلو او قز ویلوش زیاد است که مثلا مو هر چیز هر کار است حاضر است که برای زو کست کنی دیگه اون مثلا اون پیغام امپورتنت است دیگه این چی کست دیوم کست انستیتوشن است دیگه مثلا ما من این زی ملکی شیشته نشومم کست خو مطلب خبریش تو پر دنیا ما مطلب چند دفعه شو میگرین که کمپانیایش مثلا کی چیزا منن مثلا کست تر مس منیجمنت مشه یا مثلا تر چپکاریا منن که پوره اکانومی ملک تقریبا تارینه و حکومت دیگه ما کست سر اونار کوشش کست بچاو کنه دیگه تو مثلا کست باوجود چرکی مطلب انستیتوشن کست سرمایه یک قوم است هر وقت که مو فهمیدی که یار مثلا اینی انستیتوشن کی جوړ ته چای که مذهبیه چای که مثلا کست او غیر مذهبیه چای که هنری است چای که سیاسی است وقتی که تو دیار اینی تعلق شد زازره است منینزی کست چند نظر جکیشت و نامری همکاری مونه دیگه او بیشک مخالف نظریه از مباشه بیشک مطلب کست بعض اوقات قد مفاد از مو ټکراو کنه باوجود از کست او چرکی برای مفاد قوم است چرکی جگه جوړشته کی گیر چند نظر جکی میشه چزم شه دیگه هر وقت که مو فهمیدی که یار این انستیتوشن مو اون کنی این کست حصه قوم است اگر فر مثال مو دیسگری خیال نکیار مثلا کست ای او تر که مطلب یک انستیتوشن که مطلب باید برای مفاد قوم باشه برای مفاد جامعه شو تر کار نمون خو کوشش کنی برای اصلاح شکسته کوشش کنی برای چیزش نه که برای دیسترکشن شکسته دیگه اینی چیزا که مثلا اگر مو فهمیدی دیگه کسته اینی مطلب باز بفهمی که مطلب کسته مو استسته طرف یزو موری که مسائل خو استسته بهتنی حل کنی خب گپ کلو است خب مطلب یک چند پوینت دیگه است که ما میخوایم بگم لیکن ویدیو کست دور دراز میشه و اصل گپ کی مطلب ما میخواستم درباره چیزا بگم درباره انتخابات بگم کست د جای خمن خب این انتخابات مطلب شما کست اوش کردین دیگه ای کست مطلب ما صرف یک پوینت کست میخوایم بگم چرا کی کلو نمیگم تاوال کست رلی است ان شاء الله دا آینده ویدیو اگر موقع ملاو شد باز کست یره مزید کست وازنی او است که انتخابات خو شما اوچ کردن که مثلا کسته یه د اختیار دیگه مثلا دیگه بعض اوقات تو چانس میده بعض اوقات کسته سیتی جیت کردرم کسته پیش تو میگره پس سیاست مطلب کسته صرف یک از انستیتوشنز است مطلب صرف یک راه است که تو برای حقوق قومی خو یا برای خدمت قوم کسته صرف یک راه است و او چرم کسته دگیری مردم است دیگه همزو خاطر کسته مو تمامی زور خور تمامی انرژی خور تمامی چیز خور کسته صرف بل یک چیز نیلی اگر ایش دی مثلا کست ورد زیبانی بیزنس یا اینوستمنت کست مگیار تو تمامی تخمایخ کست منیک دنه باسکت نیلو دیگه اگر او باسکت اسپیش پرید پر تخمایت میدم شه تو خمی مطلب سرمایه است اسیت است مثلا تمامی اینوستمنت است دیگه همزو خاطر باید پورا قوم کست صرف تمام چیز خورد منی سیاست کست نن دخت علاوه سیاستم یک بلو فیلدای دیگه است که او اصل او قوم را کی جوړنه اونجو کست جوړنه منی زی مطلب مزید زیاد گبا گفتم میتنی لیکن باز ویدیو زیاد دور دراز شد بازی کست برایشون بورینگ میشه باز هیوی میشه هم خاطر ما کسته د اینی قضیه آخری پوینت یعنی میگم که تو کومستان کسته اگر دیگه فورسیزی که مطلب کسته تور اختیار داره که تور سیت بیده یا فر مثال سیت رسپیش بگیره او خو مطلب ریاکشن از ناست اصل چیز که امپورتنس است و ریاکشن از ماست خو ریاکشنی از مو کسته ایتر است که اگر مو بینگن کار مثلا اگر مو بگیری سیت است تمام بهترین سرمایه است اگر می اسپیش مو را تمام چیز اسپیش مو مر واقعی معنی میگم مطلب کم گب است نه کلان گب است نمایندگی قوم کسته باید د منی حکومت باشه باید منی اسمبلی باشه خاص طور پر منی قانون ساز اسمبلی کسته بسیار اهم است که مطلب نمایندگی حاضر کسته باشه ما گبی دست خدمت قضیه امپورتنت نه اصل نمایندگی قوم است که مثلا باشه چرکی وجود زور ثابت نکار یعنی قوم یعنی مردم منین زی علاقه کسته میشنه و خو لازمی است نه منی چیزی شمزو خاطری بسیار کلان نقصان است برای حاضر لیکن باوجود از او دیگه اگر فر مثال یک چیزی که مطلب اختیار دیگر از ناست و نمیتونه اسپیش استو کسته بگیره لیکن هو چیزی که اسپیش استو گرفته نمیتونه و کسته قوم تست اور چیزی که اسپیش تو گرفته نمیتونه انستیتوشنز تست اگر فر مثال بعض اوقات مور یه چانس میلاو نمیشه که فر مثال کسته د نمایندگی قومی حاضر کسته د لیول حکومتیش نه پس انرژی خور کست ما نمیگم برای از خو دبل خو لازمیه لیکن علاوه از کست باید یک کلان سیت انرژی خور کست باید برای اصل سرمایه دی که اصل چیزی که سرمایه حاضر است و او است دوباره کست ما ریپیت نم او هیومن کپیتال است که مطلب موبیلیز نکست توجه بدی
की मस्तन कैसा अमी स्प्रिट कैसा या फिर मिसाल मु कल्चर की मतलब तुम यार मनीजी कौम हर रंग कैसे तू कैसे दा हर रंग नजरिया दरे हर रंग चीज़ असते चर की तू इसे जी कौम असते तू कैसे باید عزت توشونه باید کسته چیزی توشونه باید احترام توشونه باید کسته قدر تو کسته شونه دیگه مثلا کسته دیوم کسته انستیتیوشنز است که باید انستیتیوشن خمو کسته آون کنی یه تنشنه که بیار ما مثلا چرکی ما مثلا کسته قوم پرست استم باز ما کسته تخریب کنم مذهبی انستیتیوشن یا فرم سال ما چرکی مذهبی استم ما کسته باز قومی چیزار کسته تباه کنم یا فرم سال ما کسته چرکی تعلق از ما قد یک گروه هست باز ما کسته باید نی گروه دیگر کسته یعنی خدمات چر کسته نظرانداز کنم یا تباه کنم یا چیزا کنم تایپای کنم اینی چیز کسته و خدمت د قوم کسته نیسته دیگه اینجی کسته هر اداره قوم را وقتی که اگر موت نیستی آون کنی یا هر فرد قوم را کسته مو آون کنی بز اونو تر کسته مردم کسته تر هر ازرف فیلم نکیار ما کسته منی همزی حصه همزی قوم استم ما کسته منی همزی قوم کسته ویلیو درو بزو کسته و مو وفاداریایش قدم زی قوم شو کوشش نه قوم خور مضبوط کنه دیگه برایش خدمت کنه برایش کسته چیزش نه اگر مردمای تر فیل کنه که یار مو ای قوم کسته مطلب کسته عمر خورمیدی یا فر مثال کسته چیزی خورمیدی انرژی و توانایی خو تمام چیز خورمیدی لیکن آخرش کسته مو دغول کسته چیزا نمیشه ما نمیگم مطلب یه اکسپکتیشن غلطه که فر مثال تو بگیر ما چرکی ما خدمت از قوم کردم بزیال بز مردم ما احترام عزت کردن نه مقصد گب ما اونی است مقصد گب ما ترست که باید تمام وی کی کده وی کی نکده وی کی مطلب ریزه کټه مطلب ما گب ما ریپیټ مشه لیکن بار بار لیکن اهم گب این می است که مطلب این کنفیوژن باید نواشه که هر فرد منیزی کسته باید کسته چیز باشه ویلیبل باشه بس اوتر باوجود از اختلاف باوجود اختلافات تو میتونی همکاریاش نه بس زو الان نمیشه که بگه یار چر که ما فارسی گپ میزدم بس ما قدوی که کویتگی گپ میزنم از ما گپ نمیزدم یا بس ما قد ازو همکاری نمونم یا فر مثال ما چر که د انزی شهر پیدا شدم یادم کسته د انزی شهر دیگه پیدا شد یا ما د زی قریه پیدا شدم د دیگه قریه پیدا شد بس ما کده زو کسته همکاری نمونم مطلب اختلافات خو مطلب جغرافیکل اختلافات لهجه‌ای اختلافات نظریاتی اختلافات نیچرال است لیکن یک قوم او تیم ته قوم شي که باوجود هم زی اختلافات کسته باوجود مختلف پرسپکتیو تو بتنی بشنی جکی بشنی همکاری کنی بس با او همکاری لازمی نیست که مثلا تو خالی قد مخالف همکاری کنی تو منی خو باشه هم خاطر ما میگم هر تایپی همکاری رو یقین کو بعضی اوقات امی چنده سیستم نیه ما میره الله پازیتیو تو میگم دمزیم کستن یک چند نفر کست گیردیگ دیگه کست جمع میشه و برای امزو چیزی کارنه بیشک او برای امزو گروه کارنه لیکن گروه ازم خاصره نه بیشک مثلا کست یک خاندان کی ور مثال یگو کس برای خاندان کارنه برای خاندان کوشش نه اونمو کست ماور قدر نگاست اونمو این خاندانم خو خاندان ازرگی است ایسی ادرسته جعفر مثال گو فرد ازر کوشش نه دختر باشه بچه باشه کوشش نه یا زن باشه مرد باشه کوشش نه برای بهتری خود برای ذاتی زندگی خود خو او رو ما د قدر نگاه تو میگم میم حاضر است نه مثلا اگر میم خود رو گوجه میرسنه نینی کسته خدمت قوم خو من چای تو برای ذات کار نی چای تو برای خاندان کار نی چای تو برای محله کار نی چای برای طایفه کار نی برای قبیله کار نی برای چنده کار نی برای پارتی کار نی برای مذهب کار نی اگر تو ایسی قوم است قد مخلصانه کار نی د نظر ما تو یک قابل قدر کار نی و اصل امپورتنت چیز کسته اینمی است خو یک چند گواهی دیگه است که مستن کسته ورگره انشالله موقع ملاو شد داینده مگم چرکی تر ایدیا مت فلوت مننه که مستن کسته یار مچر باید سیاست کنی وقتی که مستن د اختیاری فوج است اینجی مثلا هر کس دیل شد بی در کس دیل شد نده پس مچر پای چرمو کس دیگه چه توتال انرژی خدادی این مت یک پوینت دیگه است که مطلب قابل دیسکس است و انشالله اگر موقع ملاو شد داینده ویدیو کسته دوباره ذکر است مزید گپ میزنی امیدنم که اگرچه منیزی گو علمی گپ نبود گو نو گپ نبود لیکن تمام چیزا شما تمام خبره لیکن باوجود تایم شم ضایع نشده باشه